پناهندگیته؟ واسه کیس پناهندگیته بدبختی بیچاره؟ تو اصلا اجازه نداری در رابطه با مملکت ما کاری بکنی. شما همتون بیوطنی، شما شهروند صهیونیستین، اسرائیلی، فهمیدی؟ شما شهروند ایران نیستی. توی مسائل داخلی کشور ما دخالت نکن. توی مسائل داخلی و خارجی کشور ما دخالت نکن. اصلا تو شهروند ایران نیستی. دهنتو ببند. فهمیدی؟ شما هیچ کدومتون شما ایرانی نیستید. تو مسائل داخلی کشور ما دخالت نکنید. هیچ کدومتون ایرانی نیستی. فهمیدی؟ شما ایرانی نیستی. شما ایرانی نیستی. فهمیدی؟